شماهایی که بیننده برنامه ما هستین، انشالله که خوب باشین و در هوای سرد هر کجایی که باشین خوش آرام با فامیلایتان باشین. امروز ما آمدیم خانه یکی از هموطنای عزیز خود که اینا مستحق هستن به کمک کردن. محب جان است، از زبان خودش هم میشنویم، ولی محب کسی است که صبح وقت به این سرما و به این هوای سرد میره تا شام پلا میفروشه و جواری و همه ای که باز شام با دست پر خانه میایه یک لقمه نان آورده میتونه یا خیر. و ای که پدر جانش چی مشکلات را داره، مریضی و تکلیف دارن. بشنیم یک جا با محب جان. محب جان سلام. سلام. خوب استی محب جان؟ شکر فضل. اول خو از مصروفیتت قصه کو محب عزیز و بعدش باز میریم به خیر طرف قصه های دیگه. مصروفیت همیز خسته و کدام مشنگ سودا میکنم. خسته و مشنگ سودا میکنی؟ چی مدت میشه محب جان؟ یک 4-5 ماه میشه. قبل از او چی وظیفه داشتی، مصروفیت داشتی؟ خلطه فروشی میکردم در شهر. خلطه فروشی میکردی؟ باز چطور است از صبح تا شام درآمدت چطور است؟ نه اصلا فایده نیست که 50 روپیه و 60 روپیه میکنم و نان میخرم. یک سلام هم به پدر جان ما. سلام. سلامت باشین. خب محب جان، باز در پولی ازی که کار میکنی مکتب هم میری؟ نه مکتب وقت میرم مال ایلا کردم مکتب. چطور مکتب ایلا کردی محب جان؟ مکتب میگیرم روزگار موافقه نکرد، در پیسه نبود بیگ بخرم، قطعه بخرم، قلم بخرم، دادم مکتب ایلا کردم. حالا مکتب نمیری؟ نه. تا صنف چند خواندی؟ صنف 5. پدر جان چی تکلیف داره؟ چی مشکل؟ پدر جان پیر ضعیف است، کار نمیتونه. پیاده کلام نیست کار کنم، من برم درس بخونم. کل مشکلات زندگی رو دیگه خودت میورداری؟ دیگه کار نیست. روزانه چند پول درآمد داری؟ یعنی چند خانه میری امروز شام؟ زیاد که بیارم 100 روپیه. زیاد که بیارم 100 روپیه 50 و 80. کار نیست. خدا مهربان است محب جان. پدر جان خودت چی مشکل داری؟ تکلیفت چی هست؟ دیگه از کل مشکلات مشکل زندگی بسیار خطرناک چیز است. یعنی آواره هستیم، بیچاره هستیم، چیز زاد نیست. اولش همین صبح که یک دختره که مکتب میرفت که 20 روپیه بوده که پیسه یک کتابچه را بگیره. من گفتم بچیم نه. حتی امروز مکتب نرفت. دیگه این زندگی ما داریم رقم تیر میشه، گاهی داریم گاهی نداریم، مگه شب پیدا میکنیم صبح نداریم، مگه صبح پیدا میکنیم برای شب نداریم. اون تو بسیار وضع زندگی ما خراب است. این دنیمی اولیه این 10 سال یا 18 سال من هم هستم. مثل کرانشی بریم در ما یک 3000 کرای خانه هم بتونیم این اولی چه نگاه میکنم. دیگه گال از ما کار زندگی هم کسی نمیگیره. بازی کرای خانه را چطور میکنین محب جانم؟ کار نمیتونه و قدر. میگه تو دیمون صاحب خانه ما گفت اگه یک کم بیش قطع موصله میکنه دیگه چاره نداریم دیگه. اون یک 100 روپیه بچه میره خودش هم دولت مریضی است که پای جایش بسیار یک چیزی بد برآمده. یعنی پیسه دعوای دکترش نیست، میره پیش دکتر ببره. یعنی واقعا میذاره میگم تو اینجا بالاش خیر است، تو اینجا بالاش این پیسه این دکتر از این نیست که من یک اولاد پیش دکتر ببرم. پیش کسی دست دراز کنی نمیده. اگر بتم او را بسیار چیزی بد میده. رویه نادرست. دیگه کسی که صدش پیش یک آدم همین که صبر خدا کنی، اگر گوشنگی موردی اگر نموردی در خانه و گوشید باشی. چند نفر هستین در خانه پدر جان؟ خانه دیگه 9 نفر هستیم. 3 بچه هست، 4 دختر هست که یکیش پشت بخت خود است، یکیش میره فعلا کت ما هست. اگه پیسه یک کتابچه و کاغذ از یارا همین حال فعلا مونده آوریم که بریم مکتب رای کنیم، یا مدرسه رای کنیم، یا یک 5 نفر بتین که دراج یکیست کس میخوره شما بخورین. یعنی این چیزی حال برای ما نیست. چی مدت میشه پدر جان که خودت کاربار نمیکنی و تکلیف داری؟ 2 سال است که بیکار هستم. 2 سال دیم بیکار هستم. اونم شکر از اون قوم است، خیشه است، نادار نیستن، دارن. میگن باز به حساب دارن و چیزی کمک و بگیر و نمان چیزا نمیتونن. هر کس روز خوش آدم کار برن. اگر روزت خوش بود، هم پدر داری، هم بیادر داری، همه چیز داری. وقتی روزت که یک بغله بود چیز نداشتی که در خانهت بیا، یک آدم یک گلاس چای نداشته باشه، چی قسم در خانهت بیا؟ هزار گپ دیگه هم در پوشت میزنه که فلانه ایده شد، فلانه ایده شد، ایده شد.
دینی میغمگین گرفتار هستیم نمی خانه می گوشه اگه افتیدیم دیگه اگه یافتیم میخوریم اگه نیافتیم دیگه صبر خدا بکنیم. چی مشکل داری خودت پدر جان؟ کدام مریضی داری؟ چه قسم که باز کار نمی کنیم جنجال مانده و محب جان؟ مریضی من خیلی نیست که تکلیف سینه دارم، اما از خاک و دود و چیزا بد میبرم. باز دکتر صاحبا چی گفتن؟ تداوی داره؟ تداوی خود دست خالی میشه. ولی پیش دکتر که میبریم نوز کم گپش میگه که 2.5 پر فیس چیز میشه، اما 2.5 میگه اقلا قیکول دواش 1000 خو میشه. وقتی که نباشه چی قسم پیش دکتر بود؟ بعض اوقات چرت میبرید محب جان که هوا سرد شده بخاری ندارین، مثلا چوب نیست، خرج زمستان از بعض اوقات ها؟ دیگه همه تو راه کلگی میگه شوب چرا نگرفتی چرا دیگه نگرفتی میگم نیست پیسه که میبود خودمون میرفتیم اول میگرفت. بعض اوقات که بچه ها رو میبینی مکتب میره رفیقا و دوستای تا یگان سوال نمیکنن که طرف مکتب نمیری او بچه کجاستی چطور؟ میگه چطور نمیگه؟ خدا بزرگ است. خدا بزرگ است. بیادرکم خدا بزرگ است بخیر که تو صحتمند شوی یک کار بار بخیر انشالله دستت بچله پدر جان کمک کنی و یگان وقت دل آدم میگرده که ای کاش اتر می بود. آرزوهای ما شما خود زیاد است. زیادتر چی رنجت میته؟ زندگی قرضدار. از اقاربی کاکا خشاوندا دوستا اینا باز بعض اوقات اول تانه بگیره کمک کنه تا 2 سال از کتیمو کسی حتی برادر از مروی دور داشته همشیرایم و دیگه چیزا رو خصوصون دیگه وقتی که یاری دور بوده دیگه ماما و کاکا و یا خود چی به درد نمیخوره وقتی برادرت به دردت نخوره از خودت به دردت نخوره دیگه مرویم دیگه که به دردت نمیخوره نمیخوره. تو شهزاده هستی، تو شجاع هستی، تو مرد افغان هستی، قربان اشکایی تو شوم انشالله روز میشه بخیر که تو دست پدر میگیری دست خواهرها میگیری و این روز ماندنی نیست، این امتحان خداوند است. حتما انشالله بخیر ما و شما اتر نمیمانیم، فقط تو زحمت بکشی کوشش کنی و این شجاعت تو که با این سن سال خود این خانواده را تو نانشانه برآورده میسازی انشالله که من مطمئن هستم یک روز بخیر تو رئیس یک نهاد میشی و تو میتونی که پدر سرسفید در عرصه زندگی با فامیل با مادر جان کمک کنی. دوستایی که بیننده هستن امی لحظه ما و شما را میبینن چی میخوایی برشان بگویی؟ واسه همون چی میگه کمک کنه زیاد قرضدار هستیم هر دو قرضدار پشتوانی اومه ناراحت میشی خیلی که وقت قرضدار میبینی پشتوانی اومه زیاد پول قرضدار هستین پدر جان؟ والا ما پول قرضدار هستیم یک 8-9 لک روپه قرضدار هستیم هم از کرای خانه همیشه و چیزی که قرض کردیم و خوردیم و مریض شدیم پشیمون گرفتیم یعنی کلش دم حساب چی بیکاری و مریضی و دیگه قرضدار شد. همین حالی داره په اعتبار د پیش یک دکان نواره که ما را یک دانه نان قرض بده وقتی که پیسه برش نرسه خب هم نمیتونه
خب پول با کسی میتی که با سرش اعتبار داشته باشه که دوباره بر من میاره میته. وقتی که بفهمه که یک نانآور خانیشون یک بچگک از روز 10-20 نهایتش 100 را کار میکنه، از کجا پول مرا میاره؟ یا این نمیشه مش میگه چی رو بگیریم، چی داره کسی بگیریم. نه کدام ولی داره، نه کدام زمین داره، نه کدام موتر داره، چی رو بگیریم. حالا خوام سرد است پدر جانی، اتاقم خیلی یخ و بخاری و چوب و چیزام، شما دیگه تا بالا 2 سال است ما چوب نگرفتیم. در 2 سال ما زمستان هم قسم تیر کردیم. با این خانه هم قسم تیر کردیم. اون یک چند جلو کنه که دارم شبکه سر خود میپریم و گرم می‌بریم و یخ گرفته. خب مجبور هستیم دیگه چاره داریم، پیش کی بریم؟ پیش هر کسی که بریم نمیده. اگر بتون بسات گواهی بد میده. از دیگه که نره خوب است. اما دلت خبر است که نرفتم. اگر بودی میگه بتا نمی‌رویسی، اگر نه تا بسا ویتسو. خدا نخواسته باشه. محب جان، با وجودی که پایکتان تکلیف داره، باز که تمام روز کار تا جایی که دیدم توی استاد هستی و چقدر خدا تو را رنج میته، پایکت زیاد درد میکنه. پایم بیخی درد نگوی پارسا کی بود بیخی فلج بوده. ایت رخصتن نمیتونست، مالی که جورش درد میکنه زیاد. نه استاد نشی کار نمیشه. کار را کنی خونه نگوش نه. با مجبوری میشه دیگه. بسیار بسختی. باز مثلا یک مراسم باشه، سال نو باشه، عید باشه، یا مثلا بعض روزهای دیگه باشه، باز خرید فروش ده هم تاثیر داره که فروشات یعنی نه همو کار است میجه. کار زیاد نمیشه. میشه در مورد روزای عید کاکا جان قصه کنی که باز مثلا روزای عید باشه، از شب سال نو باشه، یک جشن چیزی می باشه و خواست اولادار آدم میبینه دیگه، خیلی سخت است با یک پدر و مادر که با وجود که نمیتونی خواستایشون برآورده کنی، باز اونمو در دل انداختن از این مورد قصه کو پدر. امی قصه تانا بیشتر چند وقت پیشم یک بچه که ریزی مسک 7 ساله بچه است، سنف اول مکتب است. اتاقا مرا باقوش آورد چند روز پیش. عید و برات قصهش بسیار دور دراز که هست یا نیست. من گفتم بچه ببینیم باقوش نیستی کسی نی 20 و 50 تیکه سازی نیست، ما تو داخل باقوش رو برم یک چکر بدیم. دست شگردم از نیت تا پولی فیشی پیاده آوردم، پس پیاده آوردم میشه. عید و برات که مردم کالو هم میپوشه و میوه هم میگیره و داد و طلب میکنه، اصلا ما هیچ نمیشناستیم که چی هست. در 3 سالی که یاد خودم میامد یه آرام باشه که من یک دونه میوه سوی خانه آورده باشه. که نانآور خانه نبود، نیست کار نیست، غریبی نیست، پیسه که نباشه پیش یک رفت. دلت نمیشه که اولاد یک چیز خوب بپوشه؟ دلت نمیشه که اولاد یک میوه خوب بخوره؟ طبعا میشه. وقتی که نباشه خود چاره نیست، مجبور دلت میندازی یک گوشه یک میشینی چرت میزنی یا پودری میشی یا مفت دیوانه میشی. اما از این غم میشی دیگه. سنیا کسی که سیل میکنی، سنیا اولاد از سیل میکنی، چی قسم میگیره سنیا اولاد خود سیل میکنی، طبعا رنج میبرید. حتی مردم خودکشی کرد. که با اولاد خود رسیدگی نتونسته خود کشته. دیگه چاره نداریم دیگه، خشتو کنیم دیگه، پیشکی بریم، پیش کدام دکاندار بریم، ما تکه بده کالا بدیم ماست. اگر تکه بده خیاط بدوزه بزوزه پیچش کجا کنیم. اگر نیکولگی ایدم خوش داره، براتم خوش داره، سال نوام خوش داره، هر چیز خوش داره، محفلم خوش داره، لیکن که نباشه سخت است. همه چیز از روی امید زندگی هستی و نیستی دیگه. کسی که داره هر رقم چیز میگه. حالا مردم ما یک چای صبح خود از رقم چیز میخوره، ما باور کنی که یک دونه نون که تگانی 5 نفر تو تا میکنه. یک نون 5 نفر تو تا میکنه که 100 گرم نون نمیاد. من دو قش کمی خب بازی میگه که نون خوردیم. چای خوردیم. ولی چیزی که در بازار میبینیم و حواس ما نمیره که چیزا خانه بودیم که خوریم بخورم، دخترم بخوره، بچه‌م بخوره. که در خانه بشینیم وقتی که نباشه دیگه بود از کجا ببریم. کار زندگی دیگه ولی بیخی تو که دولت نه آمده خب بیخی حتی جولیگیری هم یافت نمیشه. اون روز تو بگارم میگردیم مرد 50 رو نبشیم تا خانه رو بریم. این بچه هاکی ماست که در کوچه نمیشه جواری و چیزا سوال میگه بسیار کدام روز نیک وقت باشه موعد جنجال کنیم تو باشه تو این روز ساعت بعد خانه خوابیدی که 10 دونه نان دیگه. و آقا میگه اینم قدر شد یا 70 یا 80. در 20 بعد این جنجال ما با پدر و بچه‌ام میخیز. اگر پیسه که باشه بی وقتی کاری است که کار می‌بود درس با دوم تداویز بود پیسه می داشتیم از کلش که دم تداویز این مهم بود بریم
وقتی که نیست میگه پیسه یک دکتر یک گولی که نباشه بسیار سخت است. اگر پیشی کسی هم استاد چه بیم هم نمیده میگه دست نواری پای نواری عقل نواری خوی نمیگه هم بزنم اگر نیم دست دارم هم پای دارم هم عقل دارم همه چیز دارم همه چیز میخوام مگر اون تا یک چیز نیست که پیسه نواری روزگار ما دیگه اگر نه همه چیز فضل خدا میفهمیم خوبی را میفهمیم بدی را میفهمیم انسان گریت را میفهمیم مگم در داور و ما نیست که روزگار ما ریشون زیاد است یعنی از خاطر این مکتب این دو بچه از مکتب برآمدگی که یکیش نیشه بغلش یکی دیگه دمیش امیول در سینمای پامی شاید خلطه فروشی کنه دیگه در اینجا است بسیار کدام روز نیکبخت شود که اون یک دونه سیم دومو داشتم پیشتر در این خانه بود کدام که میاد سرخون که میشنه یک چیزی بیایه نه اونمو رو بازار جنجال میخوری باز مرم قار میرم سیم نیرم قطعا سیم میزنم در یه پیشش میرم اونا باز شاوکشون نکرد داده خود گدلک میره خواهی من توصل بده اگر شکم پر بود یا خالی بود کوچه کبول است کس نمیدونم آرزوی چی است برای محب جان؟ وقتی که قدر یک برادر خوب است در پالی خودت یک بچه خوب است و بالاخره یک رفیق و همراه و همدم خودت است به این سن سال ولی آرزوی به این میسته که اولین فرصت باید مگه پول داشته باشم کارم میگه و دوم باید درس خواهم دیگر چیز نیست اول سیاتش برای مهم است بطورم برای زمین کمک کنم که جانزش شد بگم این ولی چیز دست نمیده این جای رفتن نمیتونم من چاو کم رفتن نمیتونم چون پیسه میگیرم موتر چاو که 20 تا میشه اونم نوارم دکتر خیلی میشه حتی بعد دکترای دولتی اون که موجه که بودم که نسخه داد اما نسخهش داد بخواهد تا همینجا ماندگی دواش گرفتن نتونست اون یک 50 را که پیش ما نمیشه خانه گرفت اون رو دادیم داشتیم اون ماش میشه 800 میشه یا 700 میشه پیسه دواش اون میشه تو طول ماندگی نتونستیم دیگه اینی آرزوی ما نیست که این بچه صحت مند شد مکتب و دور طلب بخوام بخونم یک زندگی خداوند برای ما اگر موفق کنه خوب اگر نگه تو بالا میمونه تا آخر میرسیم خدا بزرگ است پدر جان خداوند وقتی که دهنه به ما و شما داد انشالله روزیشان میرسه و بخیر به این آرزویت برسی که این بچگک صحتمند شود در پالوی ازی درس بخوانه بخیر و محب جان هم با آرزوی خود برسه که دیگه قصدار پشت دروازهشان نبیایه بسیار یک مجبوریم ولی یک قسم شته این قسم که شته هیچ قسم شته نمیتونه دیگه میشینه یک پای خود اینجا میمونه یک پای خود اینجا میمونه سرخان میشینه نو میخوره با یک بیدرکش هست اشخندی میکنه میگه تو کمرت میده شد من نفهمیدم که چطوری تکلیف برش پیش شد تفلک کراچیوانی برش پیدا شد یعنی میگه گاز در دادک همین گاز از پیشش کدام رقم شد گاز صدا کرد باز بود از این بچه که یک 6 ماه به خانه متکایی فعل چفتیدک باز خیلی بین از جمله مزید صاحب اولی ما یک دکتر بود در شفاخانه چی جمهوریت در پتو انداخته میشه در موتر گرفتیم یک موتروان از اینجا پیدا شد تا اونجا ما را مفت بردم کمک کرده موتروان در اونجا که بردیم چه پیسه که روی موتر نبود باز دکتر خدا خیر بده باز ما آمدم اینجا معاینات کرد داد کرد طلب کرد باز یک دو نقصه دوا باز برای از اون دوا داد بچه میکرد که سر پای استاد شد شکر اگر نه بچه من بخفل شده بود این که دانه کوچه رو میجد یک که دست پای افتید این جای به جای ما هزار بار شکر که جور شد و ایام از میربانی ذات یگانه است طلب برام من پیسه رو مزور نداریم هم پیش دکتر از کل چیز که سیاحت دیدم خدا بزرگ است پدر جان دوستای ما که بیننده هستن انشالله که ویدیوی ما را ببینن برنامه ما را ببینن اگر از دست و توان شما میشه به این پدر سرسفید و ریش سفید و محب جان کوچک که واقعا وقت درس خواندنش است و با پایک ناجور خود یا پایش که واقعا به تداوی نیاز داره بازم با همت بلند خود کار میکنه و گاهی هم کارش میشه و روزی هم میشه که نمیشه یعنی پول نمیتونه به دست بیاره و خانه میه
شما اگر میتونین اینا را کمک کنین، خداوند خودش وعده کرده، میگه با مخلوق ما خوبی کن، کمک کن که من تو را یاری کنم و کمک کنم. تشکر از اینکه بیننده برنامه ما بودین. و پدر جان از خودت و محب جان تشکر که با ما قصه کردین و حداقل دلتان راحت شد و از آل احوال شما ما آگاه شدم. فقط من میتونم که با شما همدردی کنم. که از اول ما پرسید یک جهان تشکر ببرید و خیلی ببینید زنده باشیم. این درد دل ما بود که با تو گفتید میگم. قربانت شم پدر جان. ما فقط دعا میکنم که دیگه چشمت با اشک نبینم و محب جان خو هیچ وقت دیگه تو جگرخون نبینم. همیشه خوش ببینمش، صحتمند ببینم و یک روز بخیر ببینم که بچه طرف پهنتون روان است. محب جان جان وعده میکنی امرای ما بخیر که دیگه خوش می باشی و کوششت این می باشه که بخیر به زودترین فرصت پس به درسایت ادامه بدی. اگر پیسه پیدا کنم میرم نشون نیده. پیسه که نباشه چی بخونی؟ پیسه کتابچه نیست، پیسه قلم نیست، پیسه بیگ نیست. از چی بخونی؟ خیر، تشکر که بیننده برنامه ما بودین. تا برنامه آینده خداوند نگهدارتان. هر کجایی که باشین انشالله که دارای صحت باشین. بزرگترین ثروت صحت است.